امروز صابر کاظمی والیبالیست 26 ساله عزیز کشورمون که سالهای سال برای تیم ملی والیبال ایران افتخار آفرینی کرد، جز خوبان ما بود، متاسفانه چشم از جهان فرو بست. خواب و تب من، لالایی شب من، بردی باب من تنها، ببردی خنده از لب من، باب من بیکرد هر شورم از تمام، از درد غم و دوری آتشو آتکارده مشیده. دوتا دستی که آرنجت از آفتاب میزنه دم، زانوات رفیق چون نکن نگار، یه ترسی از جهان به قدر این جهان، همیشه یه اوتل و گیره تو گلو، راه گل و شک بلیت دیدن منظر است.